خب اخباری که امروز باز هم برآمد، راهبران نهاد دیگر برای عادت شدگی است. همه عکس بگذارین. این کاری شوخی نیست دوستان عزیز. اینا که میبینید خب مسئول هستن ایش دیگر گرد و گوشه رحمانوف دا میگردن، مشاور رحمانوف است. ایش دیگر رئیس ولایت ختلان است. این زنش هم دیگه میشناسین دیگه. ایو خب اینم گرد و اطرافشون. امروز روزی بارانی بود است. اگر کدام ملاقاتی داشتن روزی بارانی بود است. عادتاً دیدن میکنن بخشیده بر روز پرزیدنت است. اینجا کودکان و فرزندان ما و شما، این ای خواهب مادر بین، این ای خیلی خواب زونتی که همون خوبی زمانوی خطی، این ایاش همون چکم کلاهایی که در وزارت و اداره ها میشینن دیگر چکمشون سیر از خوردگی، این ای راهبرا، این ای فرزندان ما و شما، نسل های جوان در خدمت این ای 4 تا وقایع ذاتی. این مصیبت است. بیایم برای من از یک کشور خارجی همین فرهنگ نشان بده. شاید نمیفهمم، شاید عادتا در کشور اروپایی زندگی میکنم، شاید همین دیگر فراموش کردن فرهنگ تاجیکی همین باشد. شاید همین از فرهنگ تاجیکی باید رئیسان و وزیران در تاری سراشون چتر باشه و لباسای گرم و همین بایوای پوشیدگی باشد، کلا و سلام موندگی. مادر خواهر تاجیک کودک نوروز باید در زیر باران و برف باشه. شاید همین باشه عادتا فرهنگ تاجیک همین باشه. من نمیفهمم چون من نمیبینم همین چیزات. همین نمود فرهنگی پسته من دیگر جا نمیبینم. اما در وطن ما عادتا برای ما و شما آوردن همین را پیاده کردن. رحمانوف میکرد براش خیر میگفتیم. چند مدت پیش او گروه احمقایی که اونگارد نام داره او کردن، باز هم مردم خاموش بود در اونجا مادرها و خواهرها. امروز این رئیس ولایت و رئیس ناحیه و شهرها و کدام چرت و پرتایی که در گرد اطراف میگردن، آنها را آوردن گفتن شما هم ارزنده همه چیزین. کودک نوروز از مکتب بلند میشه، باران برف ژاله چیزی که نباشه سرد، لباس تنک، چون خب اونها دیگر قدر با عباره سرسخت شده هستن که شاید اپتیتشون بگرده باید اون لباسای بزه باشه، شاید ناسشون بگرده به همون خاطر لباسای تنک سر زیر باران باید بیان در خدمت اینا باشن. این چی فرهنگ است؟ چرا کس جزا نمیبینه؟ ای مردم فرزند تاجیک برای شما لختک است چی است؟ این ملت صاحب دیگه نداره. این مردم دیگر نفر یافت نشد که راهبر باشه ایره کنترل بکنه، نظارت بکنه. 27 سال دیگه ما باید بگردیم این نمیخه شما را خاک پاشیده و این باران و لای و چمال هر چیزی که نباشه شما ببین پیشواز شما. این چی منطق است؟ کی شما را قهرمان کرد که باید شما قهرمان باشین؟ نسل نوروز باید در خدمت شما باشه. اینا کی گفت؟ شما مسئول هستین. شما از بودجه کشور معاش میگیرین، شما خانه دولتی دارین، شما ماشین دولتی دارین، شما بهترین زندگی را دارین. به هیچ وجه شما قهرمان نیستین که فرزند این ملت، فرزند مردم تاجیکستان در خدمت شما باشه. از رحمانوف سر کرده تا عادی ترین رئیس یک ناحیه به هیچ وجه شما را قهرمان گفته نمیشود و عمل قهرمانی این چیز نیست. اما امروز اومده است اصلا این چیزها را پیش یک قهرمان، یک نفری که واقعا ارزنده است. من بدونم که رئیس ولایت، رئیس ناحیه، رئیس شهر، رئیس معارف، شما ارزنده همه چیزه. من میگم قربانی همین کارهای شما بکنین. لیکن طبیعی است که شما ارزنده همین کار نیستین. طبیعی است که امروز مردم تاجیکستان شما را میدونم. من ده ها تا نوار براتون میارم از هر یک منطقه تاجیکستان که به برقن، مکتب ندارن، بنگاه طبی ندارن، دانشکده ندارن، راه ندارن، مغازه ندارن، زندگی ندارن، در زیر بام ها خوابن. من ده ها و صدها تا نوار میارم. در برابر این همین مصیبتی که مردم تاجیکستان داره، آیا میشوه یک نفر قهرمان گفت؟ نمیشوه. با اون خاطر دوستان عزیز من خواهش میکنم شما متوجه باشین در این مسئله. ببینین اینا چتراشون بسیار زیبا کلان، همون نوکی طفلیشون باید اون نگیره یارا. لیکن فرزند تاجیک و تاجیکستانی باید سرد، فرقی نداره هر چی که نباشد. شما بیزار مردم بشنوه همین مسئله را. من چند زنگ تلفنی قبول میکنم، فکرای هموطنا رو در این مسئله میگیرم، مردم در این باره چی گفتنی های دارد. خب زنگ اول توسط واتساپ. الو
بله الو. بله سلام علیکم. و علیکم السلام برادر، خوب هستی؟ سوزی تشکر تنجی زیاد، بفرمایید. اکا جان، من همون گپایی که من همون چوپلوسا گپ میزنن، برای همون چوپلوسا من کم ترک گپ دارم. اگر اجازت میدادی همین را گپ میزدم. بفرمایید. چی گفتنی؟ همون چوپلوسایی که من همین کم ترک گپای بیاید گپ میزنن، همین التماس هوایی رو گوش کردی؟ سلمان آخی در پریمو افیر من نه؟ بله بله در پخش زنده قرار داریم. خاموش شدین. وقتی که صحبت کردین صدای ما را شنیدین دوستان عزیز، شما مطمئن باشین شما در پخش زنده قرار دارین. صحبت اگر توصیه ما باشه ما رو پیوست کنین. خب بار دیگه همین برادر تماس گرفت. الو. الو. بله بفرمایید. من برادر جان برای هم چوپلوسا گپ میزنم. خب. همون چوپلوسایی که همین توجیکستان مایده کرده خورده است. همین سری اولاد من در دولت گروزی هم تبلیتسیا. همه خد دولت گفتیم گفت چینجی کی دولت ارومی کی در همه جامعه خیلی گشنو تشنه نمیبینی. بله. همو رو گفتن یکم همو برادرایی که در هم تاجیکستان هم خیلی دزدی و غاری میکنن، اویا د کم ترک خود در کوی کم گپ گازن اکمو دیگه چی گفتن نمیتونیم شا. ویورا عادتا من سال 2016 به 17 خدو نکردم در همون گروز در شهر تبلیسی بودم یک ماه. واقعا برام عجیب بود وقتی که من از تماج از گمرک بیرون شدم، از هواپیما پیاده شدم، من فکر کردم حاضر تمام که دیگه پلیس میاد نظارت کنترل چیز، اصلا فکر کردم از یک مغازه بیرون شدم. باور کنید. خب واقعا اصلا هیچ یک، چون گروز یاران در قطار تاجیکستان دیگه صاحب استقلال شد، کشوری پساشورایی بود، اما امروز یک کشوری توریستی شده است. توانستند سیاستمدارهای باخرت او کشور را از زیر مصیبت و بحران اقتصادی بیرون بکنند با یک کشوری که طلبات استاندارد زمانوی است که مردم گروه توریسم میره با او کشور. برای چی؟ به خاطر که امنیتش خوب است. یگانه چیزی که برای یک سیاح خارجی است امنیت او کشور است. ما یادمانده است که چند سال پیش، یک دو سال پیش، در همه توریستایی که از امریکا و شویتزاریا و فرانسه رفته بودن در همونجا کشته شد. این هم باشد برنامه کمیته امنیت بود. همین است که دیگر کشوری ما را کسی براش اینترست نداره، کسی نمیخواد رفتن. وگرنه کشوری ما عادتا شبیه خود گرجستان است. من چون سیر کردم کوههای بلند، کوههای زیبا، همه چیز است. فقط بعضی جایهای فراغتی ساختگی هستند. فقط میلیون ها دلار صرف کردگان ساختگی هستند. مردم ما، حکومت رحمانوف میلیون ها دلار برای حکومت شهر دوشنبه که تا که رستم در اوجه میشنه براش لوکس باشه، برای بینای پارلمان که تا که اونمو کلاغاوسا میشنن براشون لوکس باشه، برای او میسازن، برای قصر رحمانوف، برای دیگر وزارت و اداره ها. سلامت باشی برادر. تشکر. شما همه یک آدم بسیار انتقاد میکنم. فقط در شما زنگ میزنه، میگه همین تاجیکستان تو چی میخواهی؟ پدانالا در تاجیکستان هیچ ما نمیخواهیم. ما تاجیکستان هیچ نمیخواهیم. وقتی که تاجیکستان آباد باشه من مجبورم همین گپ میزنم. من مجبور نیستم این گپ بزنم. اما حیوانی که زنگ میزنه، بله. اما حیوان نمیشه که نمرش خیلی فیکسیرش کنیم تا من اینجا زنگ زنم شا. اگر که پیدا کردیم او عادتا توسط خب به نام رو زنگ میزنن، چون کمی ترس هم دارن. چون چند برنامه من گفتم بیا آشکار حرف نمیزنن، چون اونها خب به نام مرد هستن اما زیر پرده دیگر چی هستن، به او خاطر او نمیتونن حرف زدن. همون نامر شگیر من در برادر جان من نشان تمشکی این دولت هم میگونن، این دولت گروزی هم میگون که الان نگاه کن زندگی رو میگون، تماشا کن اینجا پدر ناله داخل تاجیکستان زنگ میزنی تا تاجیکستان چی میخواهی؟ بله. تاجیکستان ما هیچ نمیخواهیم. ما مجبور شدگیم اینگه پگاو میزنیم. مجبور نباشم در حیات ما اینگه پگاو نمیزنیم. چند سال شد در گرجستان زندگی میکنین؟ برادر جان من 5 سال شد در اینجا. در یک سال چند بار قوای برقتون خاموش میشه؟ برادر جان قوای برق من واپس خاموش نمیشه در اینجا. چرا؟ تعمیر چی نمیره؟ تعمیر میکنن که بعضی تاجیکستان چون میگن تعمیر است با او خاطر لیمیت میشه. گویا تعمیر نمیکنه. چه خیر است؟ تاجیکستان اوجه من 8 سال برآمده رفتگم من نمیدونم تاجیکستان چیگه پای اینجا واپس من نمیشه. در تاجیکستان آقا دقت میشه میگن که خب آمادگی پیش از زمستان میگن، لیکن در فصل زمستان الکی آمادگی پیش از زمستان میگن. نو با خدا قسم اینجا کپکا تو من اینجا کپکا اینجا واپس همین قوای برق واپس کپکا.
عادتا یاد داری که یگام شب قوه بر نباشه. ابسولوت در اینجا نیست خیلی چیزا، ابسولوت نیست اینجا. ابسولوت در خیلی گپ نیست اینجا. گاز سوئد ابسولوت اینجا در خیلی گپون نیست. و بریم همش اوردوی زندگی ساعت پوید رفت است در اینجا. بله. تو من این اگه همین برنامه شما رو گوش میکنم برادر جان، برنامه تو رو گوش میکنم، من اینترسوات میکنم. همین یک اوقی پدر انا همه تاجیکستان زنگ میزنه میگه تو چی میخواهی؟ ای تو همین تاجیکستان شما چه خواهی دولت؟ ای پدر نالت بچه دار، ای تو چند ساله هستی گجو هستی تو بیا یک بار وطن رو تماشا کن. این اروپا نیست، این گروزیا. بله بله. این کافکاز، این بله. اروپا نیست، این کافکاز. بیا در تماشا کن همین دولت ها. بله. که دولت خورترین است. 3 میلیون اهالی داره یا 4 میلیون اهالی داره. دولت خورترین است. بله. سلامت باش برادر، تشکر. خدا نگهبانت. زنده باشین. زنده باشین.